welcome to the 30th lesson of 504 essential words for IELTS and TOEFL. And guess what? There are only 12 lessons left for us to finish the whole book and I'm super excited about it. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس 30 504 واژه ضروری. و همونطوری که اول ویدیو گفتم 12 تا درس دیگه بیشتر نمونده که ما کل کتاب رو تموم بکنیم و من واقعا هیجان زدم، چرا که فکر میکنم که این سری از درس‌های 504 یکی از محبوب ترین درس ها برای خیلی از شماها بود، در حدی که ما اگه یه هفته میذاریم 2 هفته نمیذاریم یا یه روز عقب میفته همه مسیج میدن، کامنت میذارن که میسا این درسه چی شد. خلاصه که بیشتر مسیر رو با هم دیگه رفتیم و همیشه مامانم میگه کمش زیادش رفته کمش مونده و دقیقاً زیادش رفته کمش مونده. تو درس امروز، درس 30 میخوایم طبق معمول 12 تا لغت دیگر رو با هم بررسی بکنیم که خیلی از این لغت‌های لول C1 و حتی C2 هستن و یه سریاشون پرکاربردتر، سری دیگهشون هستش که میخوایم با هم دیگه بریم بررسیشون کنیم و کلی کالیکیشن خوب یاد بگیریم. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایبرز کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کل مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بریم سراغ لغت اول. Number 1. Depict. 2 syllables and the stress is on the second syllable. Depict. بچه دقت بکنین. Both these sounds are E. Depict. Depict means to show or represent something in a movie or a story or a series of pictures or something else. Okay? To represent or show something in a story, in a movie, in a book, in a picture. یه چیزی رو داخل یک سریال، یک فیلم، یک کتاب، یه نوشته یا که یه هر چیز دیگه ای نشون بدیم، ولی در قالب یه چیزی، توی یه عکسی ببینیم، توی یه فیلمی ببینیم. Okay? So to show or represent. For example, people were shocked by the advertisement which depicted a woman beating her husband. People were shocked by the advertisement which depicted a woman beating her husband. مردم شوک شده بودن. They were shocked. شوک شده بودن. از چی؟ By the advertisement. توسط اون تبلیغی که which depicted a woman beating her husband. یک زنی رو نشون داد که داشت همسرش رو کتک میزد. Oh my god. So look at this collocation. Depict someone doing something. Depict someone doing something. پس verb رو به چه صورتی آوردیم؟ Verb plus ing. Number 2. In the movie, she is depicted as a very cool character. In the movie, she is depicted as a very cool character. داخل اون فیلم اون یک کاراکتر خیلی سرد به نمایش داده شده یا به نشان داده شده است، به نمایش گذاشته شده است. She is depicted as a very cool character. Depict as something. میبینی اگر میخوایم بگیم به عنوان چیزی نمایش داده شده است، از چی استفاده میکنم؟ As. She is depicted as a very cool character. Number 3. The extent of the disaster can scarcely be depicted in words. The extent of the disaster can scarcely be depicted in words. میزان اون disaster، اون اتفاق بسیار فاجعه‌ای که افتاده بود، یعنی عمق فاجعه، در واقع همون چیزی که ما تو فارسی میگیم عمق فاجعه. The extent of the disaster، عمق فاجعه، can scarcely، خیلی به ندرت میتونه در قالب لغت‌ها نشان داده بشه. یعنی لغت‌ها نمیتونن عمق فاجعه رو توصیف بکنن. اگر بخوام خیلی راحت معنیش بکنم، لغت‌ها، کلمات نمیتونن عمق فاجعه رو توصیف بکنن. The extent of the disaster can scarcely be depicted in words. Okay? Number 2. We live in a mortal dread or fear of future attacks. We live in a mortal dread or mortal fear of future attacks. بچه‌ها این یه کالوکیشن فوق‌العاده خوب هستش. بسیار عالیه. نگاه کنین. ما زندگی میکنیم در چی؟ A mortal dread or fear. یک وحشت
یک ترس فانی، یک وحشت فانی از future attacks، حمله های آینده. یعنی مثلا ما همش دیدیم مثلا سریال درست میکنن، فیلم درست میکنن که یک کسی به مثلا یک کشوری حمله کرده کل زمین داره نابود میشه. منظورش این هستش: We live in a mortal dread or fear of future attacks. ترس فانی، وحشت فانی. Number 3. They were engaged in a mortal combat. They were engaged in a mortal combat. اونا بچه این بازی کسی که حالا PS4 بازی میکنن میدونن. PS4 I don't know, I think so. اونا درگیر یک جنگ یا یک مبارزه شده بودن که در نهایت یکی باید بمیره. بچه‌ها به مبارزه‌ای که در نهایت یکی انقدر ضربه میخوره که میمیره میگن مورال کامبت. دقیقاً تو بازیش هم همینطوریه. زمانی بازی تموم شه که یکی از اون دو طرف بمیره. به اون میگیم مورال کامبت. مورال کامبت. این لغت بچه‌ها استفاده میشه ولی اونجوری نیستش که بگیم که it's frequently used، همش داره استفاده میشه، ولی خوب هستش که بدونیم که مثلا مثال اول فوق‌العاده خوب بود: We must live with the knowledge that all creatures are moral. همه موجودات فانی هستن، بالاخره میمیرن. Number 3. Novel. Easy peasy lemon squeezy. Novel. Novel means a long written story in a book. A long series of events written in a book, or a long series of imaginary events or interesting events written in a book. یک سری، یک سلسله مراتبی از اتفاقات ایمجینری یا تخیلی یا جذابی که توی کتاب نوشته شده. حالا این دفینیشنش بود. حالا ناول چی بود؟ اگر بخوایم بگیم توی فارسی میشه رمان. ناول. Harry Potter is a series of fantasy novels. Harry Potter is a series of fantasy novels. هری پاتر یک سری کتاب‌های رمان چی هستش؟ خیالی هستش. fantasy novels. حالا میتونه مثلا detective novels باشه، میتونه مثلا horror باشه، ترسناک باشه، یا میتونه مثلا چی باشه؟ romantic باشه، romantic novels. میتونه رمان‌های متفاوتی باشه. بچه اگر که ناول رو سرچ بکنین توی دیکشنری میتونین تمام کالوکیشنش رو پیدا بکنین، مثل فانتزی، مثل هورر، مثل دتکتیو، مثل رومانتیک، یا بست سلینگ ناول، رمانی که به فروش خیلی زیاده داشته و غیره. میتونین توی دیکشنری بقیه کالوکیشنش رو پیدا کنین. مثلا that's my personal point of view. I'm not into reading novels. من خیلی توی علاقه ندارم به خوندن رمان. Number 4. Occupant, بچه, the stress is on the first syllable, means people living in a place or people existing in a place, in a room, in a car, in a seat, somewhere. Occupant. کسایی که توی یه خونه زندگی میکنن یا تو ماشین نشستن، روی صندلی نشستن، افرادی که یک فضایی رو اشغال میکنن میشن occupant. For example, one of the occupants in the car was slightly injured. بچه یک فوق العاده کالوکیشن خیلی خوبیه. یکی از سرنشینای ماشین خیلی کم زخمی شده بود. slightly، خیلی کم. The previous occupants were an Italian family. کسایی که قبلا اینجا مثلا توی این خونه زندگی میکردن، حالا مثلا میتونه حتی اینجا معنی مستاجر باشه، کسایی که قبلا توی این خونه بودن یا مستاجرای قبلی این خونه، were an Italian family، یک خانواده ایتالیایی. بچه دقت کنین، occupant نمیشه مستاجرا، اینجا میتونه به عنوان مستاجر به کار بره. اینجا چون توی ماشین بودن به عنوان سرنشین ماشین به کار میره. هر کسی که یک فضایی رو اشغال میکنه میشه occupant. حالا اینجا چون ماشین بوده میگیم سرنشین، به معنی سرنشین هستش. اینجا چون تو خونه هستش به معنی مستاجر میشه. Number 5. Appoint. شوا stress. Appoint. Appoint means to officially choose someone for a job or responsibility, or to set a time or date for something.
So to officially choose someone for a responsibility or a job or to set a time or date for something. For example, فعلا مثال اول رو نبینید. فعلا بریم سراغ مثال دوم. A commission has just been appointed to investigate fraud claims. A commission has just been appointed to investigate fraud claims. بچه a commission is a group of people investigating something. A group of people, it's a group of people, I don't know, 2, 3, 4, 5 people investigating something or doing something. بچه کامیشن اینجا یه گروهی از افراد هستن که یه چیزی رو دارن بازرسی میکنن، بازپرسی میکنن یا دارن یک پرونده‌ای رو دنبال میکنن. کمیسیون بهش میگیم. یا اگر مثلا بخوایم بگیم که اگر مثلا بخوام یه لغت مفرد واسش انتخاب کنیم میتونه مثلا کامیشنر باشه، میتونه دتکتیو باشه، ولی اینجا یه گروهی از افراد هستش و دقت کنین اینجا برای سینگولار استفاده کردم. A group of people, a group of people, a group of commissioners, a group of detectives. اوکی؟ پس یه گروهی از کمیسیون، یه گروهی از حالا مثلا دتکتیو ها یا کامیشنر ها انتخاب شده to investigate fraud claims. To investigate fraud claims. یه گروهی از این افراد انتخاب شدن که چیکار بکنن؟ ادعاهای مثلا کلاهبرداری یا کلا پرونده های کلاهبرداری رو بررسی بکنن، بازپرسی بکنن، تحقیق بکنن راجبش. A commission has just been appointed to investigate fraud claims. اوکی؟ دقت کنین. To appoint someone to do something. To appoint someone to do something. To do something. حالا این جمله پسیو هستش، به خاطر همین شده has just been appointed. اوکی؟ چون پسیو هستش. اکتیوش رو میتونین پایین کامنت بذارین. Number 3. He's been recently appointed as the director of marketing department. He's been recently appointed as the director of marketing department. اون اخیراً به عنوان رئیس یا مدیر دپارتمان بازاریابی انتخاب شده. دقت کنین بچه‌ها، وقتی یک کسی رو برای یه پوزیشنی اپوینت میکنید میتونین از رو بیارین، میتونین نیارین. It's optional. It's up to you. میتونین بیارین، میتونین نیارین. چه بگم؟ He's been recently appointed the director of marketing department. Correct? چه بگم؟ He's been recently appointed as the director of marketing department. Both are correct. جفتشون درست هستن. اون اخیراً به عنوان دیرکتور دپارتمان بازاریابی انتخاب شده. دوباره دقت کنید بچه‌ها، این جمله پسیو هستش، اکتیو نیستش، واسه همین شده he has been appointed. Okay? Number 4. Unfortunately, they appoint, میبینین حالا این اکتیوه. Unfortunately, they appoint no more than a token number of women to managerial positions or managerial jobs. Unfortunately, متاسفانه, they appoint, اونها انتخاب میکنن no more than a token number of women to managerial jobs. اونها متاسفانه بیشتر از یک گروه خیلی کوچیکی از خانم‌ها رو برای شغل‌های منیجریال یا شغل‌های مدیریتی انتخاب نمی‌کنن. A token number یک شمار بسیار کمی از خانم‌ها. A token number of women. اونا یک شمار خیلی کمی از خانم ها رو برای پوزیشن های مدیریتی انتخاب میکنن. این دوتا جمله پسیو بودن، این اکتیو بود. خب حالا اگر خواستیم میتونیم برای تمرین حالت اکتیو این جمله ها رو این پایین بنویسین. حالا بریم سراغ مثال اول. بچه دقت کنین تو همه اینا بچه appoint به عنوان فعل بود، چه اکتیو به کار رفته باشه چه پسیو فرق نمیکنه. حالا اولیو ببینین. The occupant of the well-appointed guest room considered himself quite fortunate. The occupant فردی که توی اون اتاق مهمان چی زندگی میکرد، تو اتاق مهمان چی بود؟ Well appointed. بچه well appointed means for example well decorated or well designed, well scheduled. میتونه همه اینا میتونه باشه. اتاق مهمانی که مجهز بود به وسایل کامل از لحاظ، یعنی اتاقی که همه چیش خوب بوده، تجهیزاتش کامل بوده یا مثلا زمانبندیش خوب بوده، یه اتاقی که از همه لحاظ فوق‌العاده خوب برنامه‌ریزی شده بوده، تجهیز شده بوده، هر چیزی. یه اتاق خوب
تجهیز شده مثلا میتونیم بگیم. فردی که توی اون اتاق مهمان خوب تجهیز شده بود considered himself quite fortunate. خودش رو خوشبخت یا خوش شانس در نظر گرفت، خوش اقبال در نظر گرفت. چرا؟ چون اون اتاق به خوبی، اتاق مهمان به خوبی براش تجهیز شده بوده. پس دقت کنید. حالا من کاری به معنیشم. اون نکته که میخواستم بهتون بگم بچه‌ها، well appointed is this one, it's a word. It's a compound adjective. یک adjective compound هستش که من هنوز بهتون درس ندادم، در آینده بهتون درس میدم. مثلا well designed, well decorated، همه اینا دو تا لغتن که به هم چسبیدن. حالا گاهن ما میتونیم هایفن بذاریم یا میتونیم هایفن رو برداریم. بعضی وقتا دو تا لغت چسبیده است، بعضی وقتا از هم جدا هستش. به این میگیم compound adjective. یه adjective compound adjective که از دو تا بخش به وجود اومده. چرا adjective نگاه کنین؟ guest room، well appointed guest room، مثلا beautiful guest room، beautiful guest room or I don't know massive guest room. میبینین؟ It's an adjective. It's a compound adjective. یه adjective compounده. این از این. خب پس این از 5 تا لغت تخته اول. بریم با لغت بعدی برگردیم. Okay, let's go through the second word. The sixth word is quarter. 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 بچه دقت کنید، ممکنه یه ذره weird به نظر برسه ولی quarter کاملا درسته اگر بگیم quarter. ولی اگر میخوایم یه کوچولو پیشرفته تر بگیم quarter. Quarter یعنی وقتی تی رو دارین پرونانس میکنین سعی کنین که نوک زبانتون به سقتون بخوره، برعکس فارسی که ما همیشه مثلا میخوایم بگیم تو. اگر دقت کنی وقتی میگم ت توی فارسی نوک زبونم به دندونه پایینم میخوره، ولی توی انگلیسی این اتفاق خیلی کم میفته و بیشتر اوقات تی رو به صورت اینکه نوک زبون به سق میخوره، بازم ولی میگم بستگی داره، تلفظ میکنن. Quarter. Quarter. Number 1/4 of something. For example, he cut the orange into quarters. He cut the orange into quarters. اون پرتقال به 4 قسمت تقسیم کرد. Number 2, a quarter to 4, to 5, to 6. Or a quarter past 4, past 5. 1 رو از 4 گذشته یا 1 رو به 4 مونده. یعنی چی؟ 1 رو به 4 یا 4 رو. اینو که توی ساعت ها بهتون یاد داده بودم. Number 3, 1 of 4 periods of time into which a year is divided for financial calculations. یکی از 4 بازه زمانی که یک سال تقسیم میشه. A year is divided. یک سال تقسیم میشه for برای financial calculations، برای محاسبات مالی. من کسایی که کار مثلا فایننس یا حسابداری غیره میکنن میدونن که ما به صورت Q نشون میدیم. مثلا میگیم Q1, Q2, Q3 اینجوری نشونش میدیم. معمولا میشه چی؟ وقتی که 12 ماه سال رو تقسیم بر 4 میکنی، هر 3 ماه 3 ماهش میشه یک Q. Q1 3 ماه اول، Q2 3 ماه دوم و غیره. For example, the unemployment was at its highest in the second quarter of 2020. میزان بیکاری توی بیشترین حد ممکنش بود که in the second quarter of 2020 در کوارتر دوم یا 3 ماه دوم سال 2020. Okay? In the second quarter of 20, in the third quarter, in the fourth quarter, okay? Number 4, in the US and Canada, a quarter is 25 cents. توی آمریکا و کانادا یک کوارتر که وقتی میگین میشه 25 سنت. Okay? 25 cents a quarter. Number 5, region or section. یک منطقه یا یک قسمت، یک بخش. For example, this is the bustling commercial quarter of the city. This is the bustling commercial quarter of the city. این قسمت، این ریجن، این سکشن پر هرج و مرج و شلوغ تبلیغاتی شهره. This is the bustling commercial quarter of the city. Bustling. پر هرج و مرج، شلوغ. Quarter of the city. قسمت شهر. Or section of the city. Or Ellen moved to the French quarter of the city. Ellen رفتش به قسمت یا بخش فرانسوی زبان یا فرانسوی شهر. And number 6, we can use it as a verb which means to send someone to live in a place. یکی رو بفرستیم که یه جا زندگی کنه. For example, the soldiers were quartered with local people during the war.
The soldiers, سربازان were quartered with local people during the war. زمان جنگ، در طول مدت جنگ فرستاده شده بودن که با مردم عادی زندگی بکنن. بچه دقت کنید. They were quartered with local people. اوکی؟ که دوباره یه جمله اکتیو هست، پسیو هستش. اکتیوش مثلا بخوام بکنم، مثلا میتونم بگم که the government, for example, the government quartered soldiers with local people during the war. The government quartered soldiers with local people during the war. Okay? این از تقریبا تمامی معانی quarter که همه رو بهتون گفتم. توی درس 504 این دوتا معنی مد نظرش هستش. اوکی؟ Number 7. quote. بچه دقت کنید یه نکته راجع پرونانسیشن بهتون بگم. وقتی که این quote این لغت رو توی دیکشنری لوکاپ بکنین این میاد. بچه دقت کنین quote. ولی حالا این لغت رو دقت کنین، فنتیکش رو میخوام ببینین. این به این صورت هستش. حالا این من یه ذره بد کشیدمش. اینو من میگم go ولی اینو ببینین quote نمیگم quote. این واسه همینه اومده. Quote means one of the definitions of quote is to repeat exactly what someone has mentioned or has said. To repeat exactly what someone has said. دقیقاً یه چیزی که یه کسی گفته رو تکرار بکنین. عیناً لغتاش. For example, he's always quoting from his favorite author. اون همیشه داره از نویسنده محبوبش کوت میکنه. یعنی چی؟ نوشته های نویسنده محبوبش رو همش میگه. مثلا دیدین بعضی صحبت میکنن میگن فلانی گفته، حافظ گفته، سعدی گفته، که معمولا وقتی دارین دقیقاً همون لغت ها و جمله ها رو میگین توی کوتیشن مارک میذارین. اوکی؟ مثلا جمله فرد محبوبتون رو مینویسین، بعد مثلا اسمش هم این پایین مینویسین، مثلا پائولو کوئلو مثلا. خب He's always quoting from his favorite author. He's quoting from his favorite author. This is a quote from my favorite author. دقت کنین بچه‌ها، quote هم میتونه verb باشه هم noun باشه. میتونم بگم this is a quote from my favorite author. این یک نوشته از یک بخش از نوشته نویسنده محبوب منه. خب حالا یه چیز دیگه هم بگم. دیدیم بعضی وقتا حرف میزنیم اینجوری میکنیم، حالا بعضی از عادت این کار رو میکنن، ولی این دقیقاً علامت کوتیشن مارک هستش. مثلا Sally thinks that I'm a jealous person. Or Sally, the other day Sally told me I'm jealous. The other day Sally told me I'm jealous. وقتی میگم I'm jealous یعنی جمله سالی دقیقاً این چیزیه که سالی گفته رو تو کوت گذاشتن. اوکی؟ شاید خیلیاتون نمیدونستین ولی بدونین که حالا این یعنی این. Number 2. Excuse me, can I quote you on that? Excuse me, can I quote you on that? ببخشید میتونم این جمله‌ای که گفتین رو از طرف شما کوتش بکنم؟ یعنی بگم شما گفتین و توی کوتیشن مارک بذارم. مثلا استاد داره حرف میزنه، یه جمله خیلی خوب میگه، میخوای جمله‌شو استفاده بکنی. دقیقاً میخوای این جمله‌شو حالا تو مقالت، تو کتابت، تو نوشته، توی بلاگت، توی هر چیزی که دوست داری بگی. ازش میپرسی excuse me, can I quote you on that? میتونم شما رو تو این جمله که گفتین کوت کنم، یعنی میتونم جمله رو ازتون بگم با اسمتون. Number 3. Look at number 3. The architect has quoted $90,000 to build a patio. The architect has quoted $90,000 to build a patio. بچه یه معنی دیگه کوت کردن to give the price of something to someone. To give the price of something to someone. قیمت یه چیزی رو به یه کسی دادن. دقیقا یعنی to give the price. قیمت دادن. وقتی میگم the architect has quoted یعنی این architect، این معمار قیمت داده. قیمت $90,000 داده برای ساختن یک پاتیو. So he has quoted $90,000 to build a patio. نرخ داده. Number 4. Can you please give me a quote for the building work? Can you please give me a quote for the building work? میشه لطفاً یه قیمتی، یک نرخی برای کارهای ساخت و ساز به من بدین؟ یعنی مثلا فکر کنین
میخوایم با این آرکیتکت، من به عنوان کسی که میخوام پریو برام ساخته بشه دارم از این آرکیتکت قیمت میگیرم. نگاه کنین، من به آرکیتکت میگم Excuse me, or can you please give me a quote for the building work? Can you please give me a quote for the building work? میشه لطفاً یک نرخی برای کار ساخت و ساز این یه تیکه به من بدین؟ Or for the patio building work. برای کار ساخت و ساز پریو به هم بدی؟ به جای که بهش بگم قیمت بهم بده Can you give me a price مثلا، به جاش میگم چی؟ Can you give me a quote for the building work? بعد مثلا آرکیتکت میگه Yes for sure $90,000. بعد تو میای جملهش رو اینجوری میگی The architect has quoted $90,000 to build a patio. اوکی؟ بریم سراغ number 5. He quoted me a fee of $90,000 to build the patio. Sorry. To build the patio. He quoted me a fee of $90,000 to build the patio. اون یک نرخ $90,000 برای ساخت پریو به هم داد. دیدین؟ پس چه مدل 5 بگم چه مدل 3 بگم جفتش درسته. To quote someone a fee of که اونجا حالا عدد رو میذاری $90,000 $100,000 در هر چیزی. اوکی؟ To give someone a fee of something. اوکی؟ Or to quote a price. Got it? این از این لغت هفتم بریم و سعی میکنم که توی تخته بعدی تمام لغت ها رو براتون تموم کنم. And now let's go through the final word. Number 8, site. Site means the place of something. One syllable, no stress. یه دونه بخش داره، استرس نداره. For example, the company hasn't yet chosen the site for the new hospital. The company hasn't yet chosen the site for the new hospital. Or the place for the new hospital. شرکت هنوز مکان بیمارستان جدید رو انتخاب نکرده. بچه دقت کنی yet چه بین auxiliary verb و verb فعل اصلی بیاد چه آخر جمله بیاد هر دوش درسته. چه اینجوری بگم چه بگم The company hasn't chosen the site for the new hospital yet. Both are correct. جفتش درسته. Number 2. The office complex has an on-site restaurant. The office complex has an on-site restaurant. مجتمع اداری یک رستوران در داخلش داره. بچه وقتی میگیم on site یعنی داخل مجتمع، داخل دفتر، داخل شرکت، داخل ساختمان. So on site is an adjective. یه adjective اینجا. و دقت کنیم بچه ها، قبلا بهتون یاد داده بودم لغت هایی که همراه با پرفیکس میان یا لغت هایی که همراه با پیشوند میان، پیشوندا یا اون مثلا میتونیم حتی بگیم مثلا preposition ها، نمیشه گفت preposition، بیشتر میتونیم بگیم پیشوند، یا حالا اینجا میشه preposition به خاطر اینکه on is a preposition and then we have site is a noun. It's a compound adjective now. It's a compound adjective. یه compound adjective هستش. این استرس نمیگیره. مثلا honest, dishonest. میبینین this is a prefix. I don't add stress to it. بهش استرس اضافه نمی کنم. بعدش استرس. مثلا possible, impossible. مثلا correct, incorrect. میبینین خود اون پیشونده استرس نمیگیره هیچ وقت. واسه همین میگم on site. خب number 3. It's difficult to manage the off-site employees. It's difficult to manage the off-site employees. Off-site employees. سخته که کارکنان خارج از شرکت رو منیج بکنیم، هندل بکنیم، مدیریت بکنیم. Off-site خارج، on-site داخل. حالا here adjective حالا اینجا رو ببینین. Number 4. The meeting should be held on site or the meeting should be held off site. جلسه باید داخل برگزار بشه، باید خارج برگزار بشه، یعنی خارج شرکت داخل شرکت. خب اینجا these two are adverbs here. اینجا adverb هستن. اوکی؟ adjective, adverb. پس میتینگ باید آن سایت برگزار بشه، داخل برگزار بشه، آف سایت برگزار بشه، خارج از اون شرکت یا ساختمون برگزار بشه. اوکی؟ Number 9.
verse. Verse. A short part of a song. A short part of a song. یه قسمت کوتاهی از یک شعر یا حتی اون چیزی که ما مثلا تو قرآن بهش میگیم آیه هم میتونیم بگیم آیه از قرآن یا آیه مثلا از تورات، آیه از انجیل. Okay? Verse. Each verse was sung by a solo and then everyone joined in on the chorus. Each verse هر قسمت از شعر هر ورس شعر هر ورس یا هر بیت مثلا میتونیم بگیم اینجا Each verse was sung by a solo توسط یک خواننده تنها. بچه a solo means a solo artist یه آرتیست یا یه خواننده تنها اجرا شد خونده شد and then و سپس everyone joined in on the chorus و بقیه توی قسمت کور تو گروه کور شروع کردن باهاش همخوانی کردن. Number 2, she quoted a verse from the Quran. She quoted a verse from the Quran. اون دختره یک قسمت یک آیه از قرآن رو کوت کرد که توی تخته قبل بهتون یاد دادم. The Quran or the Bible. Number 10, morality. Morality. This is shua and this is a sound. Morality. Morality means a set of personal or social standards which shows whether something is good or bad, right or wrong, honest or dishonest. یک دسته از باورها و استانداردها که به ما نشون میده یه چیزی درسته یا غلطه، صادقانه هستش یا غیر صادقانه هستش. یا میتونیم بگیم که اخلاق، فضیلت مثلا اگر تو فارسی بخوایم معنیش بکنیم. So a set of personal or social standards which shows whether something is good or bad, right or wrong, honest or dishonest. For example, there is a continuing debate on the morality of abortion. There is a continuing debate on the morality of abortion. یک بحث ادامه داری وجود داره، بحث همیشگی وجود داره در رابطه با چی؟ On the morality of abortion. در رابطه با اخلاقی بودن سقط جنین. Abortion means سقط جنین. The morality of something. فضیلت انجام که یا از لحاظ اینکه ببینی اخلاقی درست هستش یا غلط. The morality of abortion. پس یک بحث همیشگی دنباله‌دار ادامه‌دار وجود داره در رابطه با اخلاقی بودن مبحث چی؟ سقط جنین. Number 2, we rarely consider the morality of our daily actions. That's a good one. We rarely consider the morality of our daily actions. ما به ندرت میایم این اخلاقی بودن اعمال روزانمون رو در نظر میگیریم. یعنی وقتی یه کاری میکنیم مثلا میشه خودمون فکر نمیکنیم که آیا این کار اخلاقیه یا غیر اخلاقیه. Number 3, they argued for a new morality based on self-sacrifice and honesty. They argued for a new morality based on self-sacrifice and honesty. اونا داشتن راجع به یک گروهی از باورهای جدید یا یک باور جدید یا اخلاق جدید مبتنی بر از خودگذشتگی و صداقت راجبش بحث می‌کردن. A new morality based on یک مورالتی جدید یا اخلاق گونه جدید، نمیدونم چجوری واقعا فارسی بعد اینو ترجمه بکنم. Based on که مبتنی هستش بر چی؟ Self-sacrifice and honesty. از خودگذشتگی و صداقت. Number 4, I have to question the morality of forcing the poor to pay for their medical treatment. I have to question. من باید سوال بکنم، زیر سوال ببرم چی رو؟ The morality of forcing the poor. این که آیا اخلاقی هست که افراد فقیر رو the poor فقرا رو مجبور میکنن که چی کار کنن؟ To pay for their medical treatment. که مخارج درمانیشون رو خودشون پرداخت بکنن. I have to question the morality of forcing the poor to pay for their medical treatment. The morality of something. دوباره اینجا دیدین the morality of something. The morality of something. Okay? Number 11. Roam. Roam means to move around or to travel without any specific reason or purpose.
وقتی که سفر بری یا همینجوری بری یه جای گشت و گذار کنی بدون اینکه هیچ دلیل خاصی داشته باشی، مثلا همینجوری بری فقط بگردی یا بری فقط سفر بکنی. روم، قبلا بهتون یه لغت یاد داده بودم، wander or اگر یه phrasal verb بخوام بگیم move around میتونه سینونیماش باشه. For example, she roamed around America for a year working in bars and restaurants. اون 1 سال توی آمریکا همینجوری رفت بگرده و حالا توی یه سری بار و رستوران هم کار میکرد. She roamed around. My dog just likes to roam. My dog just likes to wander. To move around. من دوست دارم سگم همینجوری فقط بره بگرده. My dog just likes to roam. And the last word, attract. Attract. دقت کنید بچه، دوباره این صدای شو هستش. Attract means to draw something towards yourself or to when something attracts something else, that thing is drawing the other thing towards itself. داره یه چیزی رو به خودش میکشه، جذب کردن. Her ideas have attracted a lot of attention or criticism. Her ideas, باورهای اون، ایده های اون have attracted، جذب کرده، a lot of attention، یک عالمه توجه، or a lot of criticism، یک عالمه انتقاد به خودش. Have to attract attention or to attract criticism is a very good collocation. Number 2, he is attracted to strong women. He is attracted to strong women. اون پسره جذب زنای قدرتمند میشه. وقتی مثلا میگین I'm attracted to that person means یعنی جذبش میشم. حالا گاهن میتونیم از یه سری ادوربایی استفاده کنیم، مثلا I'm physically attracted to him. مثلا she is sexually attracted to Mr. something. میتونیم مثلا از یه سری ادوربا استفاده کنیم، مثل physically، مثل sexually، یا میتونه خالی بیاد I'm attracted to that guy، یعنی جذبش میشم، برام جذاب هستش. He is attracted to strong women. اون به زنای قدرتمند جذب میشه، یعنی براش جذاب هستش زنای قدرتمند. یا مثلا اگه بخوام یه جور دیگه بگیم strong women are attractive to him. Strong women are attractive to him. میبینین از ادجکتیوش استفاده کردم. خب اینم از درس امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. همونطوری که میدونید در انتهای درس یه متن رو میبینیم که تمامی این لغات داخلش هست. من از رو متن براتون میخونم. تمرینای درس هم که داخل چنل تلگرام گذاشته شده. اگر سوال دارین، کامنتی دارین، میتونین این پایین برامون کامنت بذارین، یا میتونین بهمون ایمیل بدین، یا میتونین داخل اینستاگرام باز برامون کامنت بذارین یا دایرکت مسیج بدین. ما همه رو چک میکنیم. بسیار خوشحال میشیم که اگر مثال خودتون رو هم این پایین با ما به اشتراک بذارین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye-bye. Bible Zoo. One of the most popular tales of the Bible depicts the great flood that destroyed every mortal except Noah and his family and the animals on his ark. Should there be a repetition of that disaster, there is one place where all the biblical animals are already gathered. The man to be commended for this novel collection is Professor Aaron Shulov, a zoologist at Hebrew University in Jerusalem, Israel. Professor Shulov appointed himself a committee of 1 to search out the 130 creatures mentioned in the Testament. Among the occupants of this zoo are the crocodiles, camels, apes, peacocks, deer, foxes, and sheep, some of whom had to be imported from other lands. They are settled in suitable quarters on a 25-acre site in Jerusalem. Visitors to the zoo not only get to view and feed the animals, but they are also treated to quotes from Bible verses that encourage the study of the good book and teach morality amidst the rattling of the dogs and the wailing of the wolves. Not surprisingly, the children have the final word at a special corner of the zoo called the Garden of Eden, where animal cubes roam freely, attracting the attention of hundreds of youngsters who visit daily.